سلام، میرسیم به حذف پرده سبز یا کروماکی. ببینید من اینجا سه تا فوتیج دارم. بذارید یکیشو باز کنم. من میخوام همین رو وارد افتر افکت کنم و این پرده سبز پشتش رو حذف کنم و از این ویدیوی آماده بذارم. ببینید یه ویدیوی آمادم شما باید داشته باشید که بذارید پشت اون. حالا من این فوتیج رو از کجا دانلود کردم؟ ببینید اینجا شما وارد سایت actionvfx.com میشید اینجا و یه سری فوتیج رایگان داره. حالا بعضیش هم پولیه، مثلا این یا همین ماشینی که من دانلود کردم از اینجا. کافیه اینجا عضو بشید و اینجا نوشته که فری، از همینجا پارتاشو دانلود میکنه. حالا این یکم برای فضانورده که من میخوام توی یه پارت دیگه بیارمش توی بلندر و اینجا حالا سیاره مریخ یا ماه رو بذارم پشتش، پرده سبز حذف کنم و کلا یه محیط سپودی بلندر توش بذارم. از این سایت شما میتونید دانلود کنید. فقط من یه چند تا نکته راجع به پرده سبز بگم. ببینید این پرده سبزی که شما استفاده میکنید باید کمترین چین و چروک داشته باشه، جنسش باید پارچه اصلیش باشه و اون نورپردازی که شما انجام میدید باید طوری باشه که سایه نندازه و قشنگ یه پارچه یک نواختی رو برای ما داشته باشه که ما توی نرم افزار افتر افکت یا بلندر که میخوایم بیاریم، که معمولا توی افتر افکت انجام میدیم، بتونیم به راحتی این قسمت سبز رنگ رو، حالا بعضی وقتا پرده آبیه بعضی وقتا سبزه، پاک کنیم. دلیل اینکه حالا از سبز استفاده میکنن یا آبی به خاطر اینکه مثلا سبز کمترین رنگیه که توی پوست و بدن انسان هستش. حالا مثلا شاید بپرسید که شاید یکی چشمش سبز باشه یا آبی یا قسمتی از لباسش سبزی نباشه، خب اون قسمت رو ماسک میکنن و در نظر نمیگیرنش. خب اما بریم سراغ نرم افزار. ببینید افتر افکت رو باز میکنید اینجا و من اول از همه همین فوتیج کروماکی رو وارد میکنم و میندازمش اینجا. چند ثانیه است، یه هولوش 10 ثانیه ایناست. این ویدیوی من هست. اولین کاری که میکنید از قسمت افکت اند پریست اینجا شما سرچ میکنید کی و حالا اگه پلاگین‌های مختلفی روی افتر افکت نصب کردید ببینید از اینجا میتونید کلا چیزایی که کالر کی داره مربوط میشه به همین حذف پرده سبز. حالا اگرم پلاگین نصب کردید این برای خود افتر افکته که بیشتری از همین استفاده کنن. کیلاک 1 2 اینو من میندازمش روی این و از همین قسمت قطره شکون که اسکرین کالر هست روی این میزنم و میندازمش روی یه قسمتی که روشن‌ترین قسمت پرده سبز اون قسمت، مثلا اینجاها تیر است. خب اینجا باز بهتره، من میذارم روی اینجا و میبینید که پشتش رو حذف میکنه که من البته این ترانسپرنت رو زدم، این پشتش رو برای من سفید میکنه. حالا البته خب این نیاز داره که من باز یه سری تنظیمات رو روی این اعمال کنم از قسمت اسکرین میت و سایر پارامترایی که اینجا بهم داده تا یه چیز خیلی تمیز رو به من بده. هنوز این کلی کار داره. من میرم اول این بک‌گراند پشتش رو میندازم روی این بذارینم همینه. آره این میره به این سمت، اینو من میارم پایین. این لایه بالایی که برای کروماکیمه، ببینید من از اینجا اینو اگه غیر فرق کنم اینجا شما میبینید این میفته پشت اون. اما برای اینکه ببینید من اینجا هنوز اینجا کلی کار داره. از همین قسمت اسکرین میت من میتونم یه سری آپشنش اینجا تغییر بدم، اما برای اینکه بهتر بتونم متوجهش بشم چیکار میکنم؟ از قسمت ویو فاینال ریزالت رو میذارم روی اسکرین میت. ببینید اونجایی که مشکی هستش باید مشکی بشه، به همین سادگی. خب پس من اینو تا یه حدودی میبرمش بالا و اینو میارمش پایین. اونجایی که سفیده باید کاملا سفید بشه و اونجایی که تاریک‌تره کاملا تاریک‌تر باشه که دیگه یه نویزی هم نیفته. بعد چیکار میکنم؟ اینو میذارم روی این حالت. ببینید چقدر تمیز شد. الان من پلی رو که بزنم به همین راحتی ما تونستیم پرده سبز رو حذف کنیم. اما یه سری کارهای دیگه هم باید انجام بدیم. مثلا شما ببینید مثلا یه قسمت‌هایش هنوز یه حالت محوی یا تیزی داره، اینو باید نرم کنیم خب که جلوه واقعی‌تری رو به ما بده. از همینجا که ما توی قسمت افکت کی رو سرچ کردیم ببین همین بالایش کی کلینر، همینو من میارم میندازمش روی این و به صورت اتوماتیک
اون لبه هایی که پشتش حالا پرده سبزی آبیره اون رو برای من اوکی میکنه. فقط این که شما باید از اینجا تنظیمش کنید درجهشو دیگه، یا حالا از قسمت استرنج یا از همین قسمت. مثلا مقدار این روی 10 من اینو مثلا میتونم بذارمش روی 2، اینو بذارمش روی 2 اوکی تره. خب یه کار دیگه که مونده اینه که از این قسمت ادوانسد اسپیل رو این رو میندازید روی فوتیج اصلیتون. این چیکار میکنه؟ ببین کار این اینه که قسمت هایی که مثلا قسمت صورتی حالا یا لباس یا بدنه همین ماشین یا کلا توی صحنه‌تون اگه قسمت های هنوز مونده بود که سبز رنگه، مثلا همین قسمت موش اینا، این میاد اتوماتیک همون رو اوکی میکنه. پس این پلاگین رو با کیکلنر با همین اصلیه که مربوط به حذف پرده سبز هستش اینا رو حتما یاد داشته باشید. خب من الان این بک‌گراند فوتیجم که این میشه، من میتونم از قسمت افکت یه لومتری کالرم اینجا سرچ کنم و بندازمش روی بک‌گراندش. مثلا اگه میبینم که اینجا اینو، خب بعد من تا آخر ویدیو پیش برم و ببینم. اگه ببینم که یه خورده نورش زیاده میتونم این رو کم کنم، یا اینکه میتونم نور همین فوتیج اصلیم رو زیاد کنم. من فکر میکنم اگه اینو یه خورده کم کنم و کنتراستیناشو اوکی کنم، این با نمای پشتی کاملا ست میشه. خب یه کار دیگه میمونه. ببین الان این ماشینی که داره حرکت میکنه یه شیشه هم این جلو داره دیگه، ما یه بازتابی از محیط هم داریم. خب من الان اینجا ببین فورگراند فوتیج، من دقیقا همین فوتیج رو میتونم بندازم جلو که این میشه شیشه. پس من میام این فورگراند فوتیج رو میندازمش روی این قسمت و این میشه لایه بالاییم. خب و کافیه بیام روی این فلش و ترانسفورم اوپاسیتیش رو مثلا بذارمش روی 15. خب این یه حالت محوی هم میده که اون بازتاب محیط رو روی شیشه میندازه. خب فقط تنها کاری که باید کنم اینه که روی همین کلیپ اولی بالاییه بزنم و ماسکش کنم، که من چون کلش رو نمیخوام فقط اون قسمت شیشه رو میخوام، یعنی این قسمت رو میندازمش اینجا. و الان که یه حالت تیزی هم داره، از قسمت ماسک میام و ماسک فیدر این رو مثلا تا 70 اینو افزایشش میدم. الان این کاملا برای من اوکی شده. اگه باز میبینید که مثلا مقدار اون بازتاب زیاده میتونید اوپاسیتیشو کمتر کنید، اما اوکیه. این قسمت سبز این مربوط میشه به رم. الان رمم زیاده، دوباره برمیگردم عقب. الان اوکیه. یه کار دیگه هم که میتونید کنید اینه که بیاید اینجا کلش انتخاب کنید و پری کامپوز همه رو ببرید دیگه کامپوزیتش کنید و من میتونم از اینجا دوباره لومتری کالر رو اینجا سرچ کنم بندازمش اینجا. یه خورده میتونم رنگاش رو اوکی تر کنم. از همین قسمت هم میتونم مثلا روی هری بزنم و یه همچین رنگی هم بهش بدم، یا اینکه روی همون نان باشه و خودم اینجا کنتراستش رو اینا رو اوکی کنم. از اینجا تینتش رو و این قسمت یه رنگ جذاب سینماتیک هم داشته باشه. خب ما به همین راحتی تونستیم پرده سبز رو حذف کنیم و توی همچین مواردی که ماشین هست به راحتی این کار رو انجام بدیم. من اون فوتیجی که مربوط به فضانورد هستش اون میخوام توی بلندر اون محیط سه‌بعدیش رو درست کنم. پس توی کامنت ها حتما برام بنویسید و ویدیو رو لایک کنید. برای دیدن آموزش بیشتر به کانال سر بزنید و دنبال کنید. ممنون، تا یه ویدیو دیگه میبینم.